اگه توی ایران زندگی کنید و بخواید از اینترنت استفاده کنید، دیدن مکرر صفحه پیوندها، باز نشدن بسیاری از اپلیکیشن های موبایلی و تلاش دائمی افراد برای دور زدن این سانسور یک جدال هر روزه بین مردم و حکومته. صفحه پیوندها همون صفحه فیلترینگیه که برخلاف اسمش برای قطع پیوند کاربر با اینترنت جهانی طراحی شده. بسیاری از سایت ها و اپلیکیشن های پرمخاطب دنیا مثل فیسبوک، اینستاگرام، واتساپ، تلگرام، یوتیوب، توییتر و یک لیست چند میلیونی دیگه در ایران فیلتر هستند. برخلاف این تجربه تلخ و عجیبی که شاید در هیچ جای دنیا به جز کره شمالی و چین شاهدش نباشیم، وزیر ارتباطات و فناوری اطلاعات با استناد به سایت اسپید تست که معروفترین سایت رتبه‌بندی کشورهای جهان به لحاظ سرعت اینترنت هست، کیفیت اینترنت در ایران رو خیلی نامطلوب نمیدونه و معتقده از زمان شروع کار دولت رئیسی وضعیت بهتر شده. اما واقعیت چیه؟ من سینا زارعی، یک روزنامه‌نگار مستقل هستم و توی این ویدیو با مطالعه گزارش‌های مختلف از وضعیت اینترنت ایران، مکاتبه با سایت اسپید تست و بررسی نظرات کارشناسان میخوام به زبان ساده و به دور از پیچیدگی‌های فنی نگاهی به وضعیت اینترنت ایران بندازم. اگر این گزارش رو دوست داشتید، با اشتراک اون ضمن حمایت از من سهمی در اطلاع رسانی اخبار و گزارش‌های مستقل خواهید داشت. ADSL و فناوری 4G و LTE دو شیوه اصلی اتصال کاربران خانگی ایران برای اتصال به اینترنت هستند. در کنار این فناوری ها فیبر نوری، VDSL و وایرلس با آنتن ثابت هم در برخی نقاط بسیار محدود امکان استفاده از اونها وجود داره. اما کیفیت و سرعت این اینترنت ها در مقایسه با سایر کشورها چجوریه؟ اول نگاهی بندازیم به صحبت‌های وزیر ارتباطات در مجلس. مرجعی هست به اسم اسپید تست که مال آمریکایی هاست، مال بنده نیست. هر ماه داره سرعت اینترنت رو اعلام میکنه. اتفاقا همین دیشب نتیجه ماه جون، یعنی ماه برج ششم میلادی اعلام شد. سرعت در ابتدای دولت 13 سرعت اینترنت همراه حدود 18 مگابیت بر ثانیه بوده طبق این سایت. میانه سرعت الان شده 35 مگابیت بر ثانیه و کشور 64م هستیم، 65م هستیم در بین 190 کشور. وزیر ارتباطات تقریباً در اکثر مصاحبه‌های خودش در رابطه با سرعت و کیفیت اینترنت به سایت اسپید تست ارجاع میده. مثلا توی این مصاحبه: سایت اسپید تست نگاه کنید. من سوال میکنم از شما، این اسپید تست که برج 6 2022 درسته؟ دقیقاً یک سال قبل جون 2022. چقدر رنگ رتبمون 72 بوده، سرعت چقدر بوده؟ 27 درسته؟ حالا بریم جلو. الان سرعت چقدره؟ ببین کاهش پیدا کرده یا افزایش؟ خود جناب عالی بفهمه. عیسی زارعپور در چند گفتگوی مختلف با صدا و سیما هم به اسپید تست اشاره میکنه. تمام این تفاصیل آخرین در واقع رتبه‌بندی که اعلام شد، همین دیروز اعلام شد، سایت اسپید تست اعلام کردن. اگر نمودارشو دوستان نموداری که نشون بدن، این سایت اسپید تست هست. عرض کردم هم داشبوردهای ما، چون این دیگه مرجع ما نیستیم. الان اینترنت شما چیه؟ به کجا وصل؟ عرض من اینترنتم ایرانسل، سیم کارت معمولی ایرانسل هست که وصل شدیم. خب اینجا ایران رو اگه ما کلیک بکنیم، این کارنامه ایران تو یک سال گذشته است. حتی در جواب خبرنگار منتقد به اختلال در اینترنت هم میگه
اختلال اینترنت هم که میگین چه اختلالی؟ واقعا اختلال اینترنت نداریم. شما الان به من نشون بده همین الان گوشیت در دور من اختلال نشون بده. یا شما اینترنت ما رو ببینید، اینترنت ما رو ببینید، یعنی ما الان بیایم همین الان دیگه من اینجا وایس من وزیر ارتباطات ایستادم. با نگاه به آرشیو سایت ایرانی دیجیاتو که داده های سایت اسپید تست رو به طور منظم اطلاع رسانی میکنه، به نظر میرسه ادعای وزیر ارتباطات نسبت به 2 برابر شدن سرعت اینترنت ایران از آغاز دولت 13 و رتبه 65 ایران در اینترنت همراه ادعای کاملا اشتباهی نیست. اما مشکل کجاست که مردم خلاف اون رو احساس میکنن؟ در 2 سرفصل کلی میشه دلیل این تناقض رو توضیح داد. یکی اختلال و دیگری آدرس غلط. در بخش اختلال و محدودیت باید گفت که سرورهای اسپید تست بر اساس نظر کارشناسان و گزارش‌های مستقل در لیست سفید سامانه فیلترینگ ایران قرار داره. بنابراین کاربر بدون هیچ اختلالی به اونها متصل میشه. در واقع سرعتی که اسپید تست به عنوان سرعت اینترنت در ایران محاسبه میکنه تنها قابل تعمیم به اینترنت داخلی ایران و سرورهای در لیست سفید سامانه فیلترینگ. سایت ها و اپلیکیشن های داخلی مثل اپلیکیشن اسنپ، تپسی، سایت های بانک ها، خبرگزاری های داخلی و بخشی از سرورهای گوگل و مایکروسافت توی این دسته قرار میگیرند. اما طبق گزارش انجمن تجارت الکترونیک ایران تقریباً تمامی اینترنت در ایران در لیست خاکستری قرار میگیره و طبیعتاً تجربه کاربری استفاده از بقیه اینترنت با سرعتی که اسپید تست اعلام میکنه کاملاً متفاوته. این گزارش همچنین اشاره میکنه که اختلالات سراسری در اینترنت ایران به صورت تعمدیه. حامد بیدی مدیرعامل کارزار این موضوع رو از زاویه دیگه اینجوری بیان میکنه. اون چیزی که کاربر ما امروز داره اذیت میشه و در تناقض میبینه و دروغ قلمداد میکنه این داده ها رو، در واقع کیفیت اینترنته. ببینید این یه بحث دیگه است. ما با بحث اختلالاتی مواجهیم روی ترافیک بین المللی و گاهن رو حتی روی ترافیک داخلی که کیفیت درک شده اینترنت رو برای کاربر میاره پایین. ممکنه سرعت در یک لحظه شما مثلا با یه ابزاری مثل اسپید تست کنید سرعت خیلی خوبی رو نشون بده، یا حتی از یک سرور خارجی شما دانلود کنید ممکنه در یک آن سرعت خوبی رو نشون بده، ولی فراز و فرود داره، یهو دیتاها قطع میشه، یا ممکنه روی پروتکل‌های خاص، پورت‌های خاص اختلالاتی باشه. میدونید این اختلالات به نظر میرسه که از استثناء تبدیل شده امروز به قاعده. اما حدسی که زده میشه اینه که این اختلالات فراگیر به خاطر اینه که تمام تلاش داره میشه برای اینکه جلوی عملکرد فیلتر شکن‌ها گرفته بشه. میبینن که انقدر اختلال هست، انقدر در واقع به زعم اونها سرعت اینترنت پایینه و آقای وزیر میگه ببینید این اسپید تست میزنم خیلی هم خوبه. بنابراین اسپید تست از هر دو جنبه به هیچ وجه معیار خوب و درستی نیست برای سنجیدن اون بلای فراگیری که سر اینترنت ما داره این روزا میاد. دومین مورد در تحلیل اینترنت در ایران رو میشه در سرفصل آدرس غلط عنوان کرد. حکومت ایران و وزارت ارتباطات به جای تأکید بر میانی سرعت اینترنت ثابت و خانگی تأکید بر سرعت اینترنت همراه میکنند. اصولاً مهمترین نیاز کاربران اینترنت مثل تحقیق و وبگردی، دورکاری از طریق اینترنت، ویدیو کنفرانس، مشاهده آنلاین فیلم، بازی آنلاین و غیره در بستر اینترنت ثابت و خانگیه که معنا پیدا میکنه، ولی آمار این بخش همیشه در سایه آمار اینترنت همراه منعکس میشه. بر اساس گزارش ماه جون 2023 همین سایت اسپید تست که بنا به نظر کارشناسان داخلی معیار دقیقی برای سنجش کیفی اینترنت نیست، میانه سرعت اینترنت ثابت ایران تنها 11.80 مگابیت بر ثانیه است و رتبه ایران در بین 180 کشور جهان 145. به عبارت دیگه اگر بخوایم در بستر اینترنت ثابت محتویات یک فلش 32 گیگابایتی رو از آلمان دانلود کنیم
و به فرض اینکه هیچ اختلالی هم در شبکه وجود نداشته باشه، سرعت دانلود فایل 1.5 مگابایت در ثانیه خواهد بود. در نتیجه دانلود این فایل حدود 6 ساعت زمان میبره. این در حالی که پرواز مستقیم فرانکفورت به تهران 5 ساعت و نیمه. بنابراین در این مقایسه انتقال اطلاعات از آلمان به ایران از طریق هواپیما و به صورت فیزیکی سریعتر از اینترنت ثابت خواهد بود. اگر اختلالات و محدودیت شبکه را هم به این آمار اضافه کنیم، طبق گزارش انجمن تجارت الکترونیک ایران در بین 100 کشور جهان پس از میانمار دومین اینترنت پر اختلال، پس از چین دومین اینترنت محدود جهان و جزو 5 اینترنت کند جهان محسوب میشه. من در یک ایمیل به عنوان یک خبرنگار ایرانی و با توضیح نظرات کارشناسان ایرانی نسبت به وضعیت اینترنت در ایران از سایت اسپید تست توضیح خواستم و ازشون پرسیدم چرا تجربه کاربری ایرانی ها با اعداد و ارقامی که اسپید تست منتشر میکنه مغایرت داره. مسئول ارتباط با رسانه های سایت اسپید تست هم در یک جواب شاید از قبل آماده توضیح دادن که داده های این سایت از میلیون ها تستی که توسط افراد واقعی گرفته میشه به دست میاد و نظام رتبه بندی کشورها در اسپید تست بر اساس تجربه واقعی کاربران محاسبه شده. همچنین در آخر اشاره کردن که از نوامبر سال 2021 این سایت به جای استفاده از میانگین سرعت برای رتبه بندی کشورها از میانه سرعت استفاده میکنه. در جواب این ایمیل نسبتاً بی‌ربط من یک ایمیل دیگه به اسپید تست دادم و گفتم کارشناسان اینترنت در ایران ادعا میکنند که دولت ایران سرورهای شرکت شما را در لیست سفید قرار داده و به این سرورها اجازه میده بدون هیچ فیلترینگی کار کنند. این اقدام به طور بالقوه میتونه داده‌های فریبنده و نادرست ایجاد کنه که منجر به ضبط و انتشار سرعت‌های بالاتر بشه. همچنین تجربه واقعی کاربران ایرانی هنگام اتصال به اینترنت و هنگام اتصال به سرورهای خارج از ایران کاملا متفاوته و در واقع نظام رتبه بندی شما سانسور و فیلترینگ در ایران رو لحاظ نمی‌کنه. اسپید تست تا لحظه ضبط این گزارش هیچ جوابی به این ایمیل دوم نداده و شاید بی‌توجهی عمدی یا سهوی اسپید تست به همین جزئیات باشه که شرکت‌هایی مثل ایرانسل، همراه اول، شاتل، رایتل و غیره علی‌رغم تحریم‌ها هاست‌های خودشون رو در اختیار سایت اسپید تست قرار دادن تا وزارت ارتباطات ایران بتونه آمارهای دلخواه خودش رو منتشر کنه. اما در رابطه با هزینه فیلترینگ باید گفت که هزینه‌ای که حاکمیت ایران برای فیلترینگ اینترنت تاکنون پرداخت کرده به صورت شفاف مشخص نیست و فقط در یک نمونه درس‌کردی اون به رسانه‌ها مشخص شد که در یکی از پروژه‌های فیلترینگ اینستاگرام 200 میلیارد تومان هزینه شده که این فیلترینگ هوشمند بعد از عوض شدن کدهای رمزگذاری اینستاگرام عملاً بلا استفاده شده. هرچند هزینه دقیق سانسور و فیلترینگ در ایران مشخص نیست، ولی میشه حد زد اگه هزینه هایی که صرف ایجاد محدودیت و اختلال تعاملی در شبکه اینترنت شده در توسعه شبکه زیرساخت هزینه شده بود، احتمالاً وضعیت الان اینترنت ایران این گونه نبود.